اگه این چراغی که اینجا می‌بینید خاموش بشه خونه تاریک میشه. پس یکی از مهمترین قسمت‌های خونه چراغ خونه است. حالا خیلی ما که چراغ نبوده مردم میومدن با شمع خونه‌شون رو روشن می‌کردن که تو تاریکی نمونن. ولی خب امروزه دیگه دنیا پیشرفت کرده و توی هر خونه یه چراغ هم پیدا میشه. ولی متاسفانه از شانس بعد من تو خونه‌ای که من خریدم چراغاش خیلی زشته و خیلی هم قدیمیه و اصلا این چراغی که اینجا پیدا میشه به هیچ دردمند نمیخوره. کاملا معلومه که نورش خیلی کمه و با اینکه الان روزه و نور خورشید اینجا یه ذره روشن‌تر کرده ولی بازم این اتاق خیلی تاریکه. مخصوصا تو این اتاق که این اتاق هم اتاق باشگاه هم اتاق لباسه و الان تاریکه ولی چراغی که روشن میکنید انگار هیچ تأثیری نمیبینید چون که این چراغ خیلی نورش کمه و اصلا مناسب این اتاق نیست. سرجم دو تا از این چراغای خیلی کوچیکو گذاشتن اینجا و از این به عنوان چراغ کل این اتاق 20 متری استفاده کردن. ولی خب خیلی وقته که دیگه از این هالوژنایی که بالا روی سقف میبینید مد شده و توی هر خونه‌ای پیدا میشه. حالا این هالوژنا چطوری سوار میشن؟ شکلشون اینجوریه و دقیقاً توی سقف قرار میگیرن و معمولاً برای یه اتاق یه دونه کافی نیست بلکه باید چند تا رو نصب کنیم. مثلا توی این چراغ‌ها 4 تا از این هالوژنا نصب بود و برای یه اتاق تقریباً 12-13 متری کاملاً کافیه. یکی از خوبیاشون هم اینه که اصلاً تو دید نیستن و خیلی هم کم مصرفن. ولی خب سوالی که من الان برام ایجاد میشه اینه که چرا صاحبخونه قبلی فقط تو این اتاق هالوژن زده؟ چرا تو اتاق‌های دیگه نزده؟ شاید واسه این بوده که برق کشیش خیلی سخت بوده یا اینکه اصلا حوصله نداشته این کارو بکنه. توی این ویدیو امروز ما قراره که این اتاق و اون یکی اتاق جیمو که شما دیدید با این هالوژنا مجهزشون کنیم و یه ذره نور ببخشیم به این اتاق. این نقطه‌های آبی که اینجا می‌بینید البته امیدوارم که پیدا باشن محلیه که قراره هالوژنای ما نصب بشن و قدم اولم اینه که ما هالوژنا رو نصب کنیم. قدم دوم و سخت‌تر هم اینه که ما بریم طبقه بالا و برق کشی کنیم که این دیگه از همه این کارا سخت‌تره. پس بدون معطلی بریم برای اولین سوراخمون که اولین هالوژن ما قراره اینجا قرار بگیره و البته بعد عینک مخصوصم زد ولی خب من عینک مخصوصم اصلا پیداش نمی‌کنم. مطمئنم که الان کلی گچ و گره خاک میره تو سرم. من دستم اومد اینجا بذارم که چیزی پرتم نشه. و تمام. افتتاحیه امروز اولین سوراخ. ما الان دقیقاً 6 تا از این سوراخ‌های دیگه هم تو این سقف نیاز داریم که بتونیم هالوژنامون رو نصب کنیم و قیافه منو کلاً گرد و خاک شدم. این سال روز منه، یعنی کلا پر از گچ شده. ببینید بچه‌ها لباسام همچنین. بدتر از اون زمین رو ببینید، کلا همه جا رو گچ کردم، همه جا رو کثیف کردم. حتی بیا دریل برقی هم کلا کثیف شده. بعد بذاریم اینجا همه رو تمیز کنم. آقا این همه لایه گچ از سقف ریخت رو زمین. ولی خبر خوب داریم بچه‌ها، من 2 تا سوراخ هم اینجا درست کردم که این چراغ خیلی زشتم ببریم و بتونیم اینجا هالوژنای مدرن بزنیم. یه خبر بدم که دارم اینه که نگاه کنید سقفو که اینجا سوراخ کردم داخل اینجا یه تیکه آهن رد میشه. فکر کنم اون چیزیه که معمولا میان سقفه، چون که جنسش از گچ نیست، یه چیزایی تو مایع چوبه، معمولا میان اونو به این وصل میکنن و متاسفانه اون قسمت خورد به اون آهنه. یعنی نمیدونم اون هالوژن فکر کنم اون قسمت وصل نشه مگر اینکه ما بتونیم یه تیکه از اون آهنه رو ببریم. البته این کارم میتونیم بکنیم چون آهنه اصلا زیاد مهم نیست. بدتر از اون این قسمت کلا خوردیم با آهن متاسفانه. بچه‌ها من اینجا 6 تا سوراخ زدم، بعد طمع کردم که یه سوراخم اینجا بذارم بدون اینکه برم بالا و نگاه کنم و متاسفانه خوردیم به این آهنه. یعنی اینجا 100% بعد اینو عوض کنم جاشو. بالاخره تمام شدیم. خب آقا بالاخره من این اتاقو تونستم تمیز کنم. البته 2 ساعت از وقتمو گرفت. لامصب گچایی که از این بالا ریخته بودن نمیدونم رو تخت و چه میدونم اینجا و دکوراسیون و روی دستگاه برقی و همه جای زندگی من ریخته بودن که همه رو تمیز کردیم. تازه کفم تی زدم و تمیز شد اینجا، خدا رو شکر. فقط من موندم از یه سقف با 7 تا سوراخ. و حالا وقت اینه که ما بریم چراغا رو نصب کنیم. یس آقا بچه، این هالوژنایی که من گرفتم اینجوریان که رنگشون تنظیم میشه، یعنی 3000K 4000K و 6000K آدم میتونه تنظیم کنه. به نظر من نور ایدئال روی 4000K هستش، چون که 3000K خیلی زرده، 6000K هم خیلی سفیده. 4000 یه چیز مناسبیه. و سیستم نصب کردن خیلی آسونه. نگاه کنید 2 تا حلقه اینجا داره که اینو بعد باز کرد، بعد کردش تو این سوراخه. ای بابا البته اگه نیافتید خب، و خیلی راحت اول بعد کابل رو رد کرد، یه جورایی حلقه رو داد بالا، تمام. به همین آسونی سوار میشن. خیلی باحاله. البته آسونیه کارش به اینجاست. بعدا باید بریم بالا کلا برق کشی کنیم که این کار خیلی کار سختیه، چون که بالا بچه‌ها تا حدی پوشیده است و واقعا دهن سرویسی داره. اینم از تقریبا پایان کار. بچه‌ها ما این دوتا رو تونستیم راحت نصب کنیم. این دوتا هم همچنین. ولی خب این
این با اون یکی که اون گوشه هست متاسفانه بالاش یه حالت آهن‌تاره که بعد اونو از بالا یه ذره جابجاش کنیم و اونجا دیگه نتونستیم هالوژنا رو نصب کنیم. چون اگه بخوایم نصب کنیم دقیقاً مثل این میشه که گوشه‌ش ذره میزنیم بیرون. پس برای الان این اتاق از پایین تمامه. خب الان بهترین کار اینه که ما بریم اتاق خواب، اونجام چراغا رو نصب کنیم و اونجا که تمام شدیم بعد آخر سر بریم بالا و کلا شروع کنیم به برق‌کشی کردن. و تمام. یس بچا، اتاق لباس و اتاق باشگاه ما هم تمام شد. به نظر من که الان خیلی خفن‌تره، روشن‌تر میشه 100% وقتی که اینا رو ما روشن کنیم. خیلی بهتر از این یه دونه چراغی که اینجاست. اینو من کلا میخوام درش بیارم و بنازمش دور. بچا واقعا اتاق مدرن میکنن این هالوژنا. مثلا آدم وارد میشه 8 تا چراغه که از اینجا روشن میشه و نورشون هم کم و زیاد میشه. خب بچا یکی از آسون‌ترین مرحله، یعنی سوار کردنشون روی سقف ما انجام دادیم. الان بعد بریم سراغ سخت‌ترین مرحله. خب آقا، برای رفتن به طبقه بالا ما اول از همه باید درب این انباری رو باز کنیم. باد خیلی خنک هم میاد چون که هوای بیرون منفی 5 درجه است و اینم از تجهیزات ما. من این لامپ آوردم، دوربین دوم، دریل برقی رو مجبوریم ببریم و کلی تجهیزات دیگه. let's go بریم که از بالا برق کشی هم انجام بدیم تا دیگه تموم بشیم. اوه شایدم که اینجا وحشت. اوه اون نزدیک بود همین الان بیافتم پایین. خدایش اینجا خیلی وحشتناکه. خودتون رو ببینید، من اگه پام بره روی این قشنگ میافتم پایین، میافتم تو اتاق خواب. بریم بقیه تجهیزاتم بیاریم و let's go بریم شروع کنیم تا شب نشده تمام کنیم کارو. شاید اینجا سرده. کل تجهیزاتمون آوردیم بالا. اوکی آماده کار کردنیم. let's go بریم تمامش کنیم. اول از همه ما اینو باید بزنیمش توی برق و روشنش میکنیم. let's go. این دستگاه ما رو یه ذره اینجا گرمتر میکنه و تا وقتی هم که من تمام نشدم میخوام روشنش بزنم. خب حالا ما باید دقیقاً چیکار کنیم؟ این زیرو که میبینید اتاق کار ماست و من الان باید تمام این پشم شیشه‌ای که اینجا میبینید همه اینا رو بردارم و شروع کنیم به برق کشی کردن. حالا چطوری؟ خدا رو که اون قسمت دیگه یه لایه چوب روش نیست، ولی خب این قسمت مثلا این لایه چوب روشه که تمام پیچا رو ما باید باز کنیم، چوبا رو برداریم. زیر چوبا دقیقاً مثل اینجا پشم شیشه است. این پشم شیشه ها رو باید برداریم و بعد شروع کنیم به کاب کشی. یعنی خیلی کار سختیه. کلا من باید این منطقه رو آزاد کنم و واقعا کار سختیه. این قسمت هم همچنین. تمام این چوبایی که اینجا میبینید همه رو من باید دوباره باز کنم، بذارم یه گوشه، برق‌کشی رو انجام بدم. برق‌کشی که تمام شد بعد دوباره تمام این چوبا رو منظم بعد بذارم سر جاش. وقتو از دست ندیم و let's go بریم برای کار. خب آقا یه خبر بد. من اومدم یه ذره اینجا رو بردارم و چه می‌دونم به کارا برسم، ولی متاسفانه این گوشه رو ببینید. من فکر کنم مستاجر قبلی که اینجا بوده گربه‌شو اصلا حوصله نشه که گربه‌شو بفرسته تو حیاط و گربه اومده تمام این قسمت ریده، گند زده به سقف خونه. من نمی‌فهمم وضع از آدم‌ها رو. آقا واقعا ببینید پر از ان گربه است. واقعا نمیدونم چی بگم. الان بعد اینا رو هم جمع کنیم و واقعا گند زدن به این بالا. اصلا هیچ بویی نمیاد، همه چی اوکیه. اینا باید قدیمی باشه ولی خب اصلا کار درستی نیست، اصلا چیز خوبی نیست. خب به یه مشکل خیلی بزرگ خوردیم. اون مشکل هم اینه که من دقیقاً بچا چراغ قدیمی رو پیدا کردم و اگه یادتون باشه ما تو اتاق کار ما 2 ردیف چراغ زدیم. خب که ردیف اولش دقیقاً میشه این یعنی ردیف سمت چپی است، ولی ردیف سمت راست دقیقاً زیر این ستون چوبیه. هولی شیت آقا این خیلی بده. البته از اینجا فکر کنم کاملا معلوم باشه. میبینید بچا ردیف دوم دقیقاً این زیره شدنیه که من بتونم اینجا یه کاری بکنم، ولی مشکل اینه که اونجا یه تیکه آهنم هست که این آهن اصلا مزاحم بود. من خواستم آهن یه تیکشو ببرم ولی خب الان زیر این ستونه و اصلا نمیدونم من چجوری میتونم کاری اونجا انجام بدم. فکر نکنم یه کاری از اصلا بر بیاد. تازه این ردیف اوله. ردیف دوم من پامو زدم روی این چوبه دقیقاً اینجاست، یعنی این و اونجا که زیر چوبه. امیدوارم که ردیف سوم اینجا باشه، بعد اینجا باشه گندش بزنن. ردیف سوم هم اینجاست. اوکی بچا، پس ردیف اول تو اتاق کار شد این ور، ردیف دوم اینجاست، ردیف سوم اینجاست و ردیف چهارم دقیقاً این زیره که اینم بعد در بیاریم که 4 تا ردیف رو بتونیم بزنیم که فکر کنم یه 2 ساعتی طول میکشه. یعنی من خوشحالم که این 4 تا ردیف رو امروز بتونم بزنم. مثلا بقیه‌اش زیاد برام مهم نیست، بقیه‌اشو میذارم برای فردا، ولی خوشحال میشم که حداقل بتونم امروز این چند تا چراغ بزنم. یه خبر خیلی بد دارم براتون بچه‌ها. ما دیشب گریل بازی کردیم، کلی آتش زدیم چون من خیلی اینجا چوب دارم و یه جوری بعد این چوبا رو بسوزونیم و از بین ببریمشون. هوام که خودتون میبینید بچه‌ها برف اومده. گریل بازی و آتش بازی خیلی حال میداد. قشنگ دیشب تمام مدت و برف اومده بود. یعنی من اون آتشی که درست کرده بودم بیش از 15 ساعت همینجوری توی حیاط خونه بوده و من دیگه گفتم این خاموشه دیگه
گفتم خاکسترش هیچی نداره. بعد امروز صبح پا شدم، من حتی با دست اون دستگاه گریل رو برداشتم، زیرشو چک کردم، همه جاش سرد بود، اصلا گرم نبود، همه رو انداختم توی سطل آشغال. و خودتون ببینید گند زدم به خونه. بچه‌ها من توی این سطل آشغال انداخته بودم، این کلا آتیش گرفته. بعد اینکه آتیش گرفته بود تمام زغالا و اینا ازش ریخته بود بیرون، اینم آتیش زده لامصب. الان چرخش آتیش گرفته، قشنگ یه چرخ الان. و اینجا میبینید کلا پلاستیکش آب شده. خدا رو شکر من اومده بودم اینجا که یه کاری انجام بدم، یه چیزی بنازم توی آشغالی، بعد اینا رو دیدم، یعنی من شانس آوردم. بعد قشنگ دیدم شعله داره میزنه، قشنگ شعله زده بود رو بالا. و نکته جالبم اینه که توی این سطل آشغال کلا کاغذه، یعنی من واقعا شانس آوردم که به موقع اومدم و این آتیش نگرفت. اگه این آتیش میگرفت دیگه دهنمون سرویس شده بود. هولی شیت. من الان چیکار باید بکنم؟ بعد یه سطل آشغال جدید بخرم، اینم بعد عوض کنیم دیگه، فایده نداره. ولی خدا رو شکر این سالمه با اون زرده. ولی یعنی من از کارهای خودم خندم میگیره. اون تایمی که داشتم این کارو انجام میدادم به خودم گفتم یه آبم روش بریز دیگه، ولی گفتم نه ول کن، حوصله نداریم. من یادمه بچه آتیش که گرفته بود، من از اون پشت اومده بودم، یعنی حتی درب اینجام بسته بود. بعد از اون پشت اومدم خیلی ریلکسانه، خب اومدم وارد این راهرو شدم و خدا رو شکر از قبل من کپسول آتش نشانی اینجا گذاشته بودم، اون کپسول رو برداشتم و کلا آتیشو باهاش خاموش کردم. خدا رو شکر که ما کپسول آتش نشانی داشتیم. اگه این میسوخت مطمئنم کلی پول ازم میگرفتن بیان که اینو تعمیرش کنم. 2 روز از آخرین پارت گذشت و بچه‌ها من به این نتیجه رسیدم که من اینجا به یه کمک نیاز دارم. خدا رو شکر که بچه‌ها نور امروز به کمک ما رسید. نور، ایده‌ای که من داشتم چی بود؟ تو می‌خواستی مهران جان بری بالا، کل پشم شیشه رو سقفش رو در بیاری که از بالا سیما رو رد کنی، ولی من بهت گفتم که خیلی آسان‌ترم انجام میشه. خدا رو شکر که امروز اینجایی. توضیح بدونم چیکار کردیم. الان وسط ایده متر رو از اونجا رد می‌کنیم، متر چوبی از این ور کابل رو بهش وصل می‌کنیم، دقیقاً می‌کشیم اونور. تمام. تا الان برای اتاق کار جواب بوده، امیدوارم که برای اتاق جیم هم جواب باشه. و یه حرکت دیگه آقا، همونجوری که می‌بینید بعضی از جای سقف یه تیکه آهنم هست و این تیکه آهنم من برنامه‌م این بودش که بریم بالا و از بالا ببریمش. ولی خب یه ایده خیلی بهتر زد بزنم و اونم ایدهش از خودم بود، این سری نور کمکم نکرد. آقا این دریل رو می‌بینید، این دریل مخصوص آهنه مطرح، اینو که اینجا بزنیم نگاه کنید به همین آسونی اینجا رو سوراخ میکنه و ایده که من دارم اینه که اطراف این آهن رو کلا سوراخ کنم جوری که این آهنه دیگه در بیاد و بعد اشتراک هالوژنمون رو با اونجا نصب کنیم. مهندس مهران وارد میشود. بریم سراغ اصل کار. قراره که امروز سوراخ کنیم. اوه مای گاد، سوختم. بگم من کاپشن ترم کنم نه؟ البته کاپشن ما رو بچه سوسولاست. میزنیم تمامش میکنیم. نه برام واقعا این کاپشن بیارم، ریدم. و تمام موفق شدیم. دشمنان ببینن. نور رو ببینید بچه‌ها، تمام این کابل‌ها اینجا رو آماده کرده. چقدرم قشنگ و تمیز کارو در آورده، مخصوصا اینجا. کلا دوباره جدید بریده، همه رو آماده کرده که دیگه تا چند دقیقه دیگه به امید خدا تمام بشیم از اینجا و فقط یه تیکه آهنم اینجا داریم که من اینم الان از بین میارم. میگه خیلی ایزی، اصلا کاری نداره. و الان تمام شد. لیتس گو. فقط با یه خطکش چوبی. الان می‌خواستم نور اینجا رو هیجانی کنم، بگم بابا نور بیا تست کنیم. نور اینجوری زار بام. خب آقا ولی خسته نباشی، واقعا اینجا چراغبونی شده. واقعا خیلی نورش هم اصلا نورش خیلی مثل خودته، پر نوره. مثل خودم. خوبی این چراغ اینه که نور خاموش روشنش کن یه بار، دوباره برو، زیاد، متوسط، کم. نورش یه جورایی چی میگن دیمباره و خیلی باحاله، یعنی میتونی راحت کم و زیادش کنی با پریز برق. بریم این دوتا رو که من سوار کردم، چون که اینجا آهنا رو من یه جورایی بریدم، بریم این 5 تا چراغ هم سوار بکنیم و دیگه اینجا تمام میشه. این اتاق ما تونستیم تمام بکنیم بدون اینکه حتی نیاز باشه بخوایم بریم روی سقف طبقه بالا پشم شیشه و چوب اینا رو در بیاریم. خیلی باحال حال میکنم. و اینم تمام آتش خالی بود که ما امروز درست کردیم. اینا رو بعد جمع بکنم یه ذره اتاق مرتب بشه. اولین اتاقمون کامل تمام شد، خدا رو شکر. ولی خب کار ما برای امروز تمام نشده. بریم برای اتاق بعدی. آقا مجبور شدیم که این قسمت رو سوراخ کنیم که بتونیم کابل رو درست بگیریم و به سمت این ور هدایتش بکنیم و الان نور داره اون سوراخ رو دوباره میبنده، گچکاریش میکنه که دیگه تمام بشیم. و آقا بریم برای تست. و به نور همش کار میکنه. ایول چقدر اینجا نورانی شد. 2 تا چراغ هم دقیقاً ما این داخل نصب کردیم، 1 و 2 تا. اینا رو من نصب کردم چون که اینم قراره بعداً برش داریم و این انباری که اینجا میبینید و کلاً میخوام این دیوارشو که چوبی هم هست خراب بکنیم و اینجا رو کلاً کمد بزنیم. الان فقط باید این چراغا رو بدیم به سمت داخل با همین آسونی. و تمام.
هولی شیت، تقریبا 1 ساعت از وقتمون رو گرفت ولی واقعا ارزش رو داشت. و در ادامه یه چند تا پاکت به دست من رسیده که بریم و با هم آنباکسینگشون بکنیم. اولین پاکت ما بچه‌ها یه دونه گوشیه که اسپانسر عزیز ما برامون فرستاده و این گوشی دوج اسپان پروه که 512 گیگابایت حافظه داخلی داره و رمش 20 گیگابایته. بریم و با هم آنباکسینگش کنیم. لیتس گو. من عاشق آنباکسینگ کردنم بچه‌ها. و اینم از شما و اینم از گوشی جدید ما. بچه یکی از بهترین قابلیت گوشی چینی اینه که نگاه کنید وقتی گوشی رو می‌خرید محافظ صفحه دارن. می‌بینید فقط اینو جدا می‌کنید و محافظ صفحه از قبل روش هست. یعنی واقعا شما گوشی اپل هم که بخری اصلا اینجوری نیست، سامسونگ هم اینجوری نیست. و تازه محافظ صفحه جدا می‌ذارن. این بستگی هم به برند گوشی نداره ولی هر گوشی چینی من تا حالا خریدم اینجوری بوده. یعنی دمشون گرم از این بابت. و اینم از شما و گوشی جدید ما. بچه‌ها دوربین عقبش 50 مگاپیکسله و دوربین جلو 16 مگاپیکسله و از همه مهمتر اسپیکراش خیلی قویه و خودتون ببینید. خب اینم از گوشی. حالا بریم سراغ آیتم‌های بعدی. برای آیتم‌های بعدی بچه‌ها از تو این کارتون شروع می‌کنیم و اولین آیتمی که من برای تجهیزات خونه خریدم یه دونه فارسی بوره. بریم آنباکسینگش کنیم. لیتس گو. بچه این دستگاه فارسی بوری هم که ما خریدیم با باتری کار میکنه. این خیلی خوبه چون که من باتری مخصوصش هم دارم و از این بعد این کارم راحته. یعنی جایی هم که برق نباشه میتونم راحت ازش استفاده کنم. بچه‌ها یه دونه دستگیره همراهش میفرستن و به غیر از اون خود دستگاه به همین آسونی. یعنی حتی این سنگای فرز هم توش نیست. ما اینا رو بعد جدا می‌خریدیم. بچه‌ها من اینا میدونستم که همراهشون نیست. واسه همین اینا رو من جدا خریدم که یه وقت وسط ویدیو ما ضایع نشیم. چقدر نازکه. فقط من امیدوارم اشتباهی من نصب نکنم. دستگاه من الان آماده استفاده است و میدونم که برای اولین بار کجا ازش باید استفاده کنم. بعد کافیه که باتریشو بهش نصب کنیم. بعد امیدوارم که قدرتش خوب باشه. خب بریم برای روشن کردنش. بچه‌ها قدرتش عالیه، یعنی خیلی سریع میچرخید. حالا بریم و تستش کنیم. بچه‌ها سری قبل من یه دونه از این گیره ها اینجا نصب کردم و این گیره رو من با پیچ به این میز سفت کردم و اضافی این پیچه همینجوری که میبینید اینجا زده بیرون. الان بریم و اینو ببریمش. اینم آهن فارسی بورم که داریم. راحت بعد بتونیم این کارو انجام بدیم. اول از همه ایمنی رو باید رعایت کنیم. اینو بزنیم. لیتس گو. بچه‌ها مثل آب خوردن این قسمت رو زد. با اینکه این فارسی بور ما با باتری کار میکنه ولی خیلی قویه. و اولش دو دل بودم که آیا یه دستگاه بگیرم که مستقیم به برق وصل بشه یا باتری باشه. و الان که این مدل گرفتم و میبینم که اینقدر قویه خیلی خوشحالم چون خیلی خفنه. اینم از فارسی بور ما. به نظر شما این گوشه تصویر جای کدوم دستگاه خالیه؟ حتما برام توی کامنت بنویسید تا اون قسمت هم پر کنیم. خب بچه‌ها دستگاه بعدی ما بزرگترین دستگاه ما هم هست. ما یه مدل اینجوری هم داشتیم ولی متاسفانه خراب شد. کیسش کاملا پاره شد و قدرتش هم خوب نبود. واسه همین یه مدل خیلی خوب گرفتم و بریم و بریم آنباکسینگش. بچه‌ها من عاشق تمیزی ام و واسه همین عاشق این دستگاه هستم. دلیلش هم اینه که با این دستگاه شما حتی میتونی توی خیاط خونه‌تون رو جارو بزنی و حتی میتونی با باد خیلی شدید مثلا آشغالی مثل برگ، خاک یا هر چیزی رو از یه جایی پرت کنی به یه جای دیگه. ببین چقدر دم و دستگاه داره. نصف این کارتون شد دم و دستگاه. شاید زیاده. این اول لوله بوده بعد یه دستگاه رو براش ساختن. خیلی زیاده. اینقدر چرت و پرت داره. بالاخره تمام شد. بچه‌ها این از شما و اینم از دستگاه جدید ما. این خیلی بزرگه. بعد این تازه مخزنش هم این پایینه. بادو با سرعت 300 کیلومتر در ساعت به سمت بیرون میده. ولی بعدش اینه که نگاه کنید الان این دستگاه رو حالت جارو برقیه. مثلا من الان میتونم خیلی راحت برگی یا خاکی یا چیزی این پایین باشه جارو بزنم و ببرمش تو این مخزن. الان اگه من بخوام از دستگاه بادش استفاده بکنم من باید اینو در بیارم و اینو وصل بکنم به اینجا و اینم بعد در بیارم و اون وقت این دستگاه رو اینجوری میگیرید. اینم که اینجا وصله و این دستگاه میشه دستگاه باد. خب من نمیدونم این کار آسون هست نیست ولی به نظر من اگه میتونستن یکم سیستمش رو تغییر بدن که خیلی آسان‌تر باشه مثلا با یه دکمه بتونید از هر دو قابلیت استفاده کنید خیلی راحت‌تر میشد. مثلا فرض کنید دارید برگای حیاط خونه‌تون رو با این دستگاه جارو میزنید و یهو نیاز به اون دستگاه بادش دارید. بعد تمام اینا رو باز کنید اینو بهش نصب کنید و از دستگاه بادتون استفاده کنید. به نظر من یه ذره سخته ولی بریم تستش کنیم. اینم از شما و اینم از دستگاه جدید ما. بچه‌ها منم برای بار اوله که میخوام تستش کنم بریم و بزنیمش به برق روشنه. بریم و تستش کنیم. بچه‌ها رو زمین پر از خرده چوبه. خودتون هم دارید می‌بینید. بچه‌ها این تو رو ببینید. زد باله. قدرتش خیلی خفنه. حال کردم باش. از اون دستگاه قدیمی که من داشتم خیلی بهتره. خب حالا اگه ما بخوایم این دستگاه رو تبدیلش کنیم به دستگاه باد، بعد اینو در بیارم که مخزنش میشه. بعدش اینو بعد در بیارم که اینجا یه دونه پیچ داره. باشه تا الان دو تا حرکت. پیچش هم بعد کامل در بیاد. وای. خب چرا این قسمت رو دکمه‌ای نکردم؟ من نمیفهمم. اوکی، بعد تمام. الان ما اینو در آوردیم. اینو بعد سفتش کنم.
و الان این قسمت ما باید به اینجا نصبش کنیم. بچه‌ها یه ذره این قسمت سخت سوار کردنش. یکی از چرت و پرت ترین دستگاهی که تا الان دیدم. مثلا من الان این همه تلاش کردم که بتونم تبدیلش کنم به یه دستگاه باد. اوکی، بریم و تستش کنیم ببینیم که قدرتش چطوره. قدرتش روی 6 رو ماکسیمومه. قدرتش بیش از حد زیاده. اصلا تعجب دارم میکنم. اصلا زمین رو پاک کرد. خودتون ببینید بچه‌ها این خورده چوبا خیس هم هستن، یعنی به زور اینا تکون میخورن. مثلا من با دستم بزنم با اون دستگاه قبلیم اصلا نمیتونستم اینا رو تمیز کنم، ولی خودتون ببینید. نگاه کنید چه قدرتی داره. واه. کاملا مشخصه. حتی یه لایه خاک هم برداشت. یه لایه خاکی که برمی‌داری معلومه که زیرش خیسه. می‌بینید اینجا دقیقاً همینجوری شد. بذارید ذره من رو صورت من تست کنم ببینم چطوریه. 300 کیلومتر در ساعت قدرت بادشه. خیلی زیاده. پاره کرد لبمو. اینجا لبم خشکی هم زده بود، لبم کلا پاره کرد. خیلی قدرتش زیاده بچه‌ها، خیلی خفنه. بعد بعدش اینه که هی باید اینو در بیاری، چه می‌دونم اونو بذاری، اینو بذاری، اونو در بیاری. بعدش همینه. قشنگ اینجا رو انگار آدم جارو زده، همه رو تمیز کرد. فکر کنم این دستگاه رو برش داریم چون قیمتش هم خیلی مناسب بود. خب بچه‌ها اینم از دستگاه قدیمی ما که من بهتون گفتم. این خوبیش اینه که هم میتونید همزمان مثلا باهاش بادو بدید به سمت بیرون و همین که با یه دکمه که اینجا هست قشنگ بادو بدید به سمت داخل و اصلا نیازی نیست که بخواد اینو در بیارید اونو در بیارید. و بریم و تست کنیم. اینو من درش بیارم که بتونه بادو به صورت مستقیم خودش بگیره، دریافت کنه. کار نمیکنه. این حتی اگه مخزنم روش نباشه کار نمیکنه. یعنی در این حد اینجوری دستگاه همه چیش باید سوار باشه. ولی متاسفانه کیسه این پشت پاره شده بود و من حتی کیسه جدیدم براش خریدم و کیسه جدیدم پاره شده. یعنی اصلا جنسش خوب نیست. و قدرت باد اینو ببینید. بچه‌ها خداییش قدرت باد اینم خوبه ولی اصلا قابل مقایسه با اون دستگاه جدید نیست. اون مثلا تو 2 سوت کل این گارتن رو برای من تمیز کرد ولی این خیلی طول میکشه. پس انتخاب من انتخاب خوبی بود و دیگه حتی به این دستگاه هم نیاز نداریم. اینم از دستگاه ما. شما توی کامنت برامون بنویسید که نگرش داریم یا نه.